ما پیغمبر فرستادیم لیعلم الله، تا معلوم بشه برای خدا من ینصره، کی خدا رو و رسوله و پیامبران الهی رو کمک میکنه پنهانی بالغیب. مسئولینی که اگه نظارت بالا سرشون نباشه دزدی میکنن یا کم میذارن، اینا هیچ کدوم یار امام زمان نمیشن، نیستن که هیچی نمیشن. یار امام زمان کیه؟ اونی که هیچ کس بهش نظارت نمیکنه، داره خودشو برای امام زمان میکشه. پنهانی کمک میکنی یا نه؟ ولد کنن فکر خودتی. لیعلم الله من ینصره و رسوله بالغیب، کی پنهانی کمک میکنه. هر کی پنهانی ناز کنه برا ولی خدا، بگه حالا باشه، خدا میگه حسابت رسیده است، برا ولی من کم میذاری، داغونت میکنه، نابودت میکنه، ولی من کمک میخواد براش کم میذاری. آقا ما که چیزی نگفتیم. میگه مخواسته چی بگیم؟ من همه پیغمبران رو فرستادم برای اینکه کی کمکش میکنه. تو گفتی حالا باشه، خدا چه بلایی سرش میاره شما فکر میکنی؟ بخونم براتون. امام صادق علیه السلام: و من لم یمش فی حاجت ولی الله، کسی نره مشی یعنی قدم بر نداره در حاجت ولی خدا، ابتلی به ان یمشی فی حاجت عدو الله عز وجل، من مجبورش میکنم مفتکی به دشمن خدا بره خدمت کنه. هر کی زمان امام از امام کم گذاشت تو این 30 سال بعد با مغز زمین خورده. آخر سر صهیونیست شاد کن از دنیا رفتن. امام من برات به این سادگی این کسا گیر نمیارم، آوردم گذاشتم تفره میری. بدترین چیزی که آدم میخواد پنهون کنه اینه که درباره ولی خدا بگه ولش کن. حالا اونقدر چی؟ تو نمیدونی خدا ناز داره؟ خدا قوی عزیزه، اصلا نمیخوام کمک کنی. اصلا برای چی میخوای کمک کنی؟ اصلا لازم نیست کمک کنی. برو راحت باش، آسودش رو جانی مکن. وقتی تنهایی، وقتی تو خودتی، وقتی جایی هستی کسی نمیبیندت، اونجا یارش هستی یا میگی اینجا که حالا فعلا خبری نیست بیخیال؟ کی کمک میکنه پیغمبر رو بالغیب؟ یار امام زمان کیه؟ اونی که هیچ کس بهش نظارت نمیکنه، داره خودشو برای امام زمان میکشه. پنهانی کمک میکنی یا نه؟